به نام خدا و علیه السلام. ویدیوی امروز ما مربوط به لپتاپ لنوو آیدیا پد 300 مدل 15 آی اسکای مادر بود ملاحظه میکنید. موقعی که آداپتور رو وصل میکنیم به بورد، ولتاژ های اولویز رو داریم، LED روشن میشه، IC U13 شدیداً داغ میکنه. حتی در جک 12 من در شماتیکم بهتون نشون میدم جلوتر، در جک 12 که مربوط به 5 ولت اسه، در اینجا حتی قبل از اینکه سویچ بکنیم ولتاژ داریم، ولی در جک 11 مربوط به 3 ولت VS ولتاژ نیست. دستگاه ظاهرا سویچ نمیکنه، یعنی با وصل کلید آن آف که میزنیم سویچ نمیکنه، ولی در لحظه اول که آداپتور رو وصل میکنیم ظاهرا سویچ میکنه، حتی لحظه فن میچرخه. ملاحظه فرمایید، لحظه فن چرخید، LED روشنه، ولتاژ های 3 ولت و 5 ولت اولویز رو داره. لحظه مالتیمتر اینورتر میذارید؟ چون این IC شدیداً داغ میکنه، چون مجبوریم ما ولتاژ مرتب قطع وصل بکنیم. اینجا بذارم دیده میشه الان ولتاژ گیری مشخص نشد. الان وصل کنیم. کجا رو میخواد؟ این 3 ولت اولویزه، پیو خروجی پیو 401 که این خروجی پیو 402 5 ولت اولویز ما خاموش کنیم. اولویز 3 و 5 مون داره. بله، حتی ولتاژ 1.8 اولویز در این PWM و 1 ولت اولویز در این ICPU 501 هم داریم. میخوام بهتون نشون بدم. الان نگه می‌دارم مالتیمتر. روشن کنید لطفاً. این 1 ولت. باز میخوام این یکی. اینم 1.8 خاموش کنم. این IC شدیداً داغ میکنه. علت داغش رو ما حتما باید با اوم چک بررسی بکنیم، چون فرصت نمیده برای ولت چک. این مراحل رو باید خدمتتون نشون دادم. طبق معمول اوم چک ما ترجیحاً با آنالوگ مالتیمتر آنالوگ انجام میدیم. در رنج RZ در 1 بعد از تنظیم صفر یک پروب رو طبق معمول به شاسی و یک پروب رو به جک 11. ملاحظه کنید کاملا اتصال کوتاه شورت. جک 11 مال کدوم بود؟ 3 ولت VS. الان من تو شماتیک نشون میدم. ملاحظه کنید از هر دو طرف صفر کامل. جک 12 مربوط به 5 ولت VS که اتصالی نداره در اینجا. خب ما جک نیفتاد اصلا. چطور میخوای بگی؟ خب این ور بذارم. آره اینجوری. این ور بذارم دیده میشه الان. خب جک رو قشنگ بگفت. اوکی. خب این جک یک پروب رو به جک، یک پروب رو به گراند GND. اغلب دیده میشه رو صفر دیگه. بله. بالعکس این با پروب قرمز به گراند و پروب مشکی به جک 11 که خروجی 3 ولت VS مون هستش. 3 ولت اولویز و 5 ولت اولویز داخل U13 میشه و 5 ولت VS و 3 ولت VS ازش خارج میشه. ما جک 11 رو باز میکنیم تا ببینیم ایراد اتصال کوتاهی از داخل IC هست یا از مصرف کننده. ملاحظه کنید IC هم دست خورده. این از در تعمیرگاه دیگری دست خورده، کاملا مشخص است. جک رو باز میکنیم تا ببینیم مشکل از کجاست. بورد هم دیدین دوستان، در حالتی که ما آداپتور رو وصل کردیم در حالت استندبای نباید در خروجی این IC ولتاژ داشته باشیم. 5 ولت VS مون تقریبا 4 ولت بود.